سلام، به اشاق علوم غریبه تیا هستم. تو این اپیزود میخوام درباره یکی از قدرتمندترین اشیاء جادویی صحبت بکنم، یعنی انگشترهای جادویی. 5 تا از این انگشترها رو بهتون معرفی بکنم و نشون بدم و استفاده ازش رو بهتون یاد بدم. حرکت در پله‌های علوم غریبه ریاضت میطلبه، زجر میطلبه. برای هر پله سالیان سال شاگردان صبر میکنن. استادنماهایی که اون بیرونن و فکر میکنن از ماورا چیزی میدونن، با همین انگشترها به یکی از قدرت‌های ماورایی برسن، یعنی کنترل همزاد. مطمئنم که شما هم شنیدید میگن فلان فالگیر فلان دعانویس موکل داره. در اصل موکل نداره، بلکه میتونه از همزاد خودش استفاده بکنه. این افراد خوب بلدن التماس کنن. اساتید علوم غریبه مثل من راضی بشن بالاخره یک انگشتری بهشون بدن. این انگشترها یا موکلین خاص داره، مثلا موکل ونوسی برای جادوهای عشقی، مثلا موکل برزخی برای پیشبینی آینده، مثلا فرشته های مقرب برای محافظت. هیچ فرقی نداره به کدوم یک از روحانیت ها اعتقاد دارید، به اسلام، به یهودیت، به خدای الله یا نه بودیسم، کریشنیسم. هر آیینی، هر روحانیتی، شما میتونید از همه‌شون استفاده کنید، فقط باید قیمت هر کدوم رو بپردازید. قیمت خاتم محافظت چنده؟ رینگ آف ایمیونیتی، کنترل گبریل، آرک انجل مقرب که یک فرشته گردن کلفته و از شما محافظت میکنه در برابر تمام موکلین و خیلی از موجودات بعد چهارمی. قیمتش چیه؟ 100 میلیون تومان؟ 300 میلیون تومان؟ نه، قیمتش اعتقاد شما به خدای الله، قیمتش رعایت و مراعات شرعیات. زمان که رعایت نکنید این انگشتر دیگه کار نمیکنه. متاسفم برای اون استاد ماورایی که حاضره حتی انگشترهای محافظت رو به قیمت‌هایی مثل 100 میلیون تومان، 200 میلیون تومان بفروشه. یعنی شرف خودش رو به آدمی که نمیشناسه، یعنی حتی شاگردش نیست، بهش پیشنهاد مالی میدن و اون استاد برای اون احضار ریاضت کشیده و داره ریاضت خودش رو میفروشه به شخصی که نمیشناسه. اگر موکل ونوسی رو در اختیار یک آدمی قرار دادی، میدونی میتونه جنس مخالف رو مسخ کنه، میدونی کسی یارای مقابله در برابر عشقش رو، چارمش رو نداره. زن مردم، دختر مردم، دختری که کودک هنوز مسخ میشه، زنی که شوهر داره، اینها مخالف وجدانیاته. وجدان تنها چیزیه که فارغ از روحانیت ها بشر رو به اخلاقیات میرسونه و اخلاقیات مهمترین چیزه که ما رو در لایت ساید نگه داره، نه دارک ساید. همه فکر میکنن خدا خوب، شیطان بد، خدای ازتک بد، خدای مایا خوب. نه، هیچ چیزی به اسم سیاه و سفید در این کائنات وجود نداره. بین هر سیاه و سفید هزاران خاکستری هست، بین 0 و 1 هزاران عدد هست. چیزی که به طبع شما میخوره برای شما خوبه. هیچ چیزی به اسم خوب یا بد مطلق نیست. چیزی برای شما خوبه برای دیگری بده. انگشترهای جادویی وجود داره که ذاتاً دارک سایدن و به کسی توصیه نمی کنم، چون جنبه زیادی میخواد استفاده ازشون و گم نشدن در قدرتهاشون، مثل رینگ آف فیم، حلقه شهرت، یا رینگ آف لاست، حلقه شهوت، یا رینگ آف کانکور، حلقه فتح. هر کدوم از این انگشترها جوری زندگی شما رو دستخوش تغییر میکنه که حتی نمیتونستید فکرش رو بکنید.
وقتی کسی حلقه شهوت رو به دست میکنه چطوری با یک نگاه میتونه ایمان طرف مقابلش رو ازش بگیره و جوری زانوهاش رو شل بکنه که هیچی براش مهم نباشه. یا حلقه شهرت چطوری میتونه موکلینی مثل کلانک رو یک اپیزود در رابطه با سلبریتی های مثل امیر تتلو توضیح دادم اینکه با چه دیمن هایی معامله میکنن. اگه دلتون میخواست ببینید در مورد سلبریتی های معروف، افراد برجسته مثل ملکه انگلیس، خدایان و موجودات بعد چهارمی که باشون معامله میکنن هم اپیزود درست کردم. اگه دلتون میخواد در بخش کامنت ها بنویسید که پشت پرده کی رو میخواید بدونید و در موردش صحبت خواهیم کرد. و خیلی از این انگشترها مثل همین حلقه شهرت اگر دست کسی بیفته باعث تباهیش خواهد شد، چون جسم باید رقیق شه تا چاکرای 3 بیشتر بچرخه و شهرت تولید بکنه. خیلی از این افراد 30 سالگی رو نمیبینن. سرچ بکنید کلاب خودکشی های زیر 30 سال و مشاهیری که کلانک از ما گرفت، ببینید کیا بودن. خیلی از این انگشترها واقعا بی قیمته. انگشتر پول که موکلش مامونه چقدر بی ارزه خوبه. 1 میلیارد، 2 میلیارد. تمام کسایی که بازارهای مالی کار میکنن، فارکس، کریپتو، بورس، برای پیشبینی های فاندامنتالشون اگر با مامون در ارتباط باشن، موکلی که عاشق عقیقه و از اساتید میدونن چطوری مامون رو بشونن رو انگشتر، میتونه زندگی یک آدم رو در چند هفته چنان دستخوش تغییر بکنه. آدمی که نیاز داشته به $1، $10، $100 تبدیل بشه به آدمی که ملاک گرون قیمت ترین ماشین ها رو داره و با پول بازی میکنه. یا براتون اپیزودی خواهم ساخت در رابطه با رینگ آف فیوچر، مایکل برزخی که خودش رو به شکل سلبریتی ها به شما نشون میده و از آینده میگه. در حال یکی وقتی میخوابه موکلین برزخی رو دالای لاما میبینه، یکی اسکارلت جوهانسون میبینه به شکل یک شخصی که معروفه در این دنیا. موکل بر شما ظاهر خواهد شد و آینده هر انسانی رو که بخواید بهتون نشون میده. کسایی که فال میگیرن میگن حلقه موکل دار داریم، فرقی نداره. اون آدم قهوه بگیره، تاروت بگیره یا دستش رو بذاره رو شونه شما. موکل برزخی همه چیز رو در مورد آینده زمزمه میکنه. در خواب به وضوح نشون میده و در بیداری در چشم سوم زمزمه میکنه. هدف من و رسالت من نجات بشریت از بردگی موجودات ماورایی. ما زندگیمون رو وقف کردیم در اسرار ماورا. زکات اعمالمون اینه که دانشی رو برای شما به جای بذاریم که زندگی بشریت بهتر شه. من سعی میکنم با اینکه وقتم کمه هر کامنتی که می‌نویسید رو بخونم و اگر سوالات در مورد یک موضوع مشترک زیاد بود در موردشون بهتون جواب بدم. اگر خواستید این انگشترها رو ببینید، هر کدومشون رو که علاقه داشتید بیشتر بهش، موکلینش رو بهتون معرفی کنم، نحوه استفاده ازش رو بهتون یاد بدم، انگشتر رو نشونتون بدم، کریستال هاش رو نشونتون بدم، برام بنویسید. حتما در اپیزودهای بعدی بیشتر در موردشون صحبت خواهیم.